دو حالت قرار گرفتن دو قطعه نسبت به هم دیگه در اختیار ما هستش. حالت آنتی الاینمنت یعنی برخلاف هم دیگه قرار بگیرن و حالت الاینمنت یعنی در یک راسته قرار بگیرن. در این حالت مشاهده میکنیم که وضعیت تغییر پیدا میکنه. بر روی دکمه کنسل کلیک میکنیم، کلوز کلیک میکنیم، مجدد فرمان میت رو فعالش میکنیم. این بار قید دیگه که میخوایم انتخاب بکنیم قید کوینسیدنت هست. ابتدا قید کوینسیدنت رو انتخابش میکنیم، این سطح از قطعه رو انتخاب میکنیم، این سطح رو هم انتخاب میکنیم. و طبق قید کوینسیدنت به نرم افزار میگیم که این دو سطح رو نسبت به هم دیگه منطبقش کن. یا حالت بعدی، ابتدا کوینسیدنت رو غیر فعالش میکنیم، با استفاده از فرمان پارالل به نرم افزار میگیم که این دو سطح انتخابی رو دقیقاً موازی هم دیگه قرار بده. فرمان بعدی یا قید بعدی قید پرپندیکولار هستش. اگر این قید رو فعال کنیم دو سطح انتخابی نسبت به هم دیگه در ناحیه گرافیکی به صورت عمودی قرار میگیرن. نکته که وجود داره این هستش که بر حسب سطح‌هایی که از قطعات انتخاب میکنیم بعضی از قطعات در ناحیه استاندارد نیست، از دسترسمون خارج هستن و قابلیت قید گذاری رو نداریم. ابتدا در ناحیه میل سلکشنز کلیک راست میکنیم و موضوعات رو کلیر میکنیم. حال دو محور موجود رو انتخاب میکنیم، محور پیچ و محور سوراخ. خب در این وضعیت قید پرپندیکولار انجام شد. همچنین در پلتی که در ناحیه گرافیک هست این قید هایلایت شد یعنی فعال هستش. برای تایید نهایی دو حالت وجود داره. حالت اول در پنجره میت بر روی دکمه اوکی کلیک کنیم، یا حالت دوم در پلتی که در ناحیه گرافیکی وجود داره بر روی دکمه اوکی کلیک میکنیم. خب این بار پرپندیکولار رو میخوایم لغوش کنیم، با استفاده از فرمان انگل رو فعالش میکنیم. حال میخوایم زاویه بین این دو محور رو تعیین کنیم. زاویه بین این دو محور رو به عنوان نمونه 130 میلیمتر درجه در نظر میگیریم. کلید اینتر رو میفشاریم. اتفاقی که میفته در ناحیه گرافیکی زاویه محور پیچ و محور سوراخ 130 درجه قرار میگیره. گزینه وجود داره با نام فلیپ دایمنشن. اگر این گزینه رو غیر فعال کنیم جهت زاویه یعنی جهت دو قطعه در ناحیه گرافیکی